الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين صدق الله العلی العظیم. سوره تین یکی از سوره هایی هست که شما را به طرف یک نقطه یا یک پوینت بسیار مهم امپورتنت توجه دلاو میده. در منی دادگاه منی های کورت وقتی که شما موری چیکار مونه اول قسم میده آدم را، قرآن را میره، هندو از خود یک مخصوص داره، عیسایا مثلا انجیل میره، ممکنه یهودیا تورات را میره که درو یگو گبر که میخوایی بگی راست مگی و امیتر در مختلف مراحل زندگی شما اگر میخوایی یک اهم نکته را بیان کنی یا اهم پوینتس را میخوایی بیان کنی یا یگو مادر خور پدر خور مگی که مگی ما فلان کار کدوم مگی بخدا مخو زیاتر مگی بخون ابوالفضل دیدی بخون امام حسین بعضیا مگمر به سر خدا قسم، الان خدا سرم نداره دیگه، لیکن خب قسم های ما مخری. قرآن عمده امزی عرف معاشره از شما استفاده کرده اعلان مونه که یک اهم نکته را ما میخواییم بیان کنیم که و تین و زیتون، یعنی خدا درو یکو میخواه قسم بخوره واوی قسمه، خدا قسم مخوره درو و تین و زیتون و طور سینین، کوی سینا که حضرت موسی اونجا که خداوند موسی هم کلام شد قسم مخوره باز مایا مگه لقد خلقنا الانسان احسن تقویم. اینجا ویلیو آف هیومن بینگ را نشون میده، امو ارزش انسان را نشون میده، امو حقیقت انسان را خداوند متعال مگه درو لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اینجی ما گام گفته بودم دیاد چون باشونایی که کم انگلیش یاد دارن، لقد لام است یک لفظ، قد دویم نه، خلقنا اینجا خدای واحد است، باید خدا چی مگفت لقد خلقتو یعنی آی، لیکن خدا درو وی استعمال مونه بریز خود خون صیغه وی استعمال مونه. چرا؟ به خاطر ازی که درو یک امفسایز را در انگلیش میگه امفسایز، تاکید را قسما را از یک طرف باز امفسایز را معنا میده. دیاد چون باشه در قرآن اگر خدا برای ذات از خود صیغه وی استعمال کرد معنیش است که it's very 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 important، یعنی بسیار اهم اعلان منم درو تاکید منه. چی مگه آخرشی؟ لقد خلقنا یعنی we create ما خلق کدوم کیرا انسان را، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، پاورجا بزرگ ما خلق کردم. انسانی قدر بزرگه، ویلیو انسان بسیار زیاده. وقتی که ویلیو انسان قدر اهم باشه در نزد پروردگار عالم، پس انسان ما خود را از طریق گناه که موضوع اسمو گناه شناسی ایما خود چیکار مونه نابود مونه. امی انسان که درو قسم ها مخوره که لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، از بعد خدا مایه مگه انسان در رنگارنگی دنیا، انسان در گناه ها مبتلا میشه، ثم after that ثم رددناه اسفل السافلین، ما این انسان را در پسترین مقام که قرار میدم شیره. از خاطر چی؟ از خاطر ازی که انسان در گناه ها مبتلا میشه. لذا اگر میخوایی مقام خود حفظ کنی، شما تو که مثلا رونالدوه یا میسیه یا ایگو کلان ایگو سپورتسمنه یا مثلا یک مثلا انجینیری کمپیوتر مانندی برادر اسمو، اگر پریکتیس نکنه مدتی پریکتیس نکنه چیکار میشه؟ از زیاد چی موره انسان از فراموشکار است. انسانم که مسلسل که دنیا این تچ بود
بود آخری چی کار میشه؟ رد ثم رددناه اسفل سافلین قرار میگیره. کی ایتر انسان رمونه؟ امی گناهکار گناه. ما در خدمت شما گفتم که نیر دیت اکسپریانس ایگایتا ما ساعت 3:30 شروع میشه شو شما چیم کستا خوابید مو بیدار استی مگه می ماه البته خدا نخواسته ریاکاری نیه چون این ماه بسیار بزرگه البته شما کار مورین مجبورین مو فارغ دیگه مگه مو صبح خواب منی شبهای ماه مبارک رمضان زنده بودو یا بیدار بودن به انتها اهمیت داره. رسول گرامی اسلام و بزرگا جاگه خور کسا جمع مکت ماه مبارک رمضان را پورا شب عبادت مکت یعنی لحظه به لحظه ماه مبارک رمضان دی شب گفتم رحمت در او نازل میشه به انتهای بزرگ روزه ها هسته و بزرگ شب ها هسته. خب او نیر دیت اکسپریانس را که ما در گوش میکردم دیروز دیشب یک عجیب بود واقعا. یک بنده خدا استخوان پایشی را آپریشن کنه. این باید استخوان را باید بر کنه. ای که استخوان را که بر کد آپریشن کد خوب توجه کن. این را بیهوش مونه دیگه. وقتی دیده ما خود با 4-5 آپریشن دیشب گفتم شدم. آپریشن کی مونه از بعد برای ریکاوری که است بعد از آپریشن برای ریکاوری تو را یک جای دیگه مبرای گو تاق دیگه تا تو ریکاور شونی بعد تو د بخش د منی وارد میره چیگه تا تو بیدار شونی آدم میز نه ای بنده خدا پایایش کی میخایا استغان شر برکنه ای بیهوش میشه دمزی دوران بیهوش مگه ما مینگرنم که درو دکتر ها درو چیرپار مونه مر درو استغان مر جدا مونه و مستغان از مرکزته د منی کاسا یک دنه کاسا مانند است تالی مانند مریض درو میندازه اینا تمام ما مشاهده مونم. خب اینا ما نمیخوایم بگم. مهم چیزی که ضروریه این بنده خدا مگه ما رفت مر برد به طرف آسمان ها برد کائنات وقتی که مر طرف کائنات برد ما از زمین را مشاهده مقدمه زمین را ارض را خطه ارض را مگه بسیار نیزه مشد درو هی که دور مشد زمین توجه کن زمین کسته برای از ما بد بود یعنی زمین را ما خوش نداشتم لیکن منی زمین انسان ها کی بود دل من مسوخت برای از انسان ها خدا خبر چی گفت ما نفهمیدم و تازه که بدن خورد که منی اسپیتال که منی آپریشن تیاتر در توغ منم چندین از یوروپی مالی کرم ما گوش کردم اونا می جمله رو گفت بدن خور که توغ کردم از بدن ما بدی میمت از بدن ما جسم ما بدم میمت ما خاطر کردم ایرانیا مخصوص ادعا ترمونه نه در یوروپ و فرانس و مثلا در جرمنی هم که زنار گوش کردی اکثر از نام امیر میگفت که وقتی که مو بدن خود توغ کردی چون میگفتی اصلی مایم بدن اصلی نیه جسم انسان فیزیکلی بادی انسان لذا ما بدی میمت بعد ما میمت. خب مگه ما رفتم طرف آسمان ها رفتی زمین محو شد یک جای رسیدم که دیگه روک شدیم متوقف یعنی بریک استاپ اونجی بعضی از فامیل ها را ما دیدم رشته دارها دیدم خسور خور دیدم که قبل از ما فوت کرده بود ما خسور خور ندیدم فقط فوتویش دیدم اونها را ما دیدم از اون بعد پیش رفتم مثلا عمر یک جاهایی برد و امی احساس کردم که کناری از ما یک بسیار خوبصورت هستیه یک بسیار جوان به انتها زیبا به انتها برای دختروی حساب میشه برای دختروی یوز میشه در انگلیش پریتی میگه برای از ما میشه هندسم او میگه ما ایران بود میره چی بگم زیبا بود نشناختم کیه آخرها شناختم که ای خوبصورت هستی ای بوده حضرت حمزه علیه السلام در جنگ احد که شهید شده. از او بعد فهمیدم که جنگ چرا حضرت حمزه کتمه برابر شده. گفت ما همیشه از این تقریبا 8 سالگی
این 8 سالگی خواهم خبر نبود. در اونجا شیر گفته بود که تو در 8 سالگی آو که مخوردی 3 نفر را تو سلام مکده بدی. یک گفتی سلام بر امام حسین، سلام بر حضرت سید الشهدا حضرت حمزه و سلام بر شهدای 72 تن. خلاصه مقدمه بود. اینام پروانه نیه که ما شاید مثال منیه. شاید مثال چیه؟ امیر بگم. گفت ما رفتم در یک جایی که متوقف شدم، بسیار کلان که است کده گودال گلکسی مانندی چاه به انتها کلان، به انتها و به انتها سیاه تاریک و نه فقط که است تاریک بلکه از منش یک آوازی میمد، یک جیغ که او جیغ نه آواز زن بود نه آواز مرد بود، لیکن به شدت مردم از او آواز وحشت میکرد و هزارها نه میلیونها نفر در امو کنار امزو ورمگه وادی برهوت، در وادی برهوت ما دیدم که هزارها نفر ششته و نششته فقط یک زمان دیان چمویه حاجیا که در سعی و مروه بود دخل میاد رمی جمرات بود که دیگه خور قفا کرده بودن، فوت کرده بودن، دنباله شده بودن. یا در اگو اینجا دیده اگو جایی که مورن عبادت کنن که هجوم میره مگه بم دماغه مشه درو ترس میخورن برای دیگه لغت منن را بند مشه مگه حساب میلیون ها لاکان نفر یک دیگه چسبیدن بور نمیتونن گرفتار شدن و کلان دیوارها هست. این دیوارها هم انسان های گیر کردن. مگه مرا می خسور ما که مانه دیده بودیم مرا برد اینچی دزی وادی برهوت مگه ما دغامش نشدم برای از ما سر نکرد وحشت کده بودم، لیکن این خسور ما که قبلا فوت کده بود خبر چی مگه ای امونجی الان که از اول دیده بودم خسور ما یک خوب انسان بود، ای جوان بود مگه ای وادی برهوت که میره خسور ما مانند یک 80 ساله ولی پیر میشه. چرا؟ چون که دو نفر مگه او حیوان نبود، جانور نبود، انسان نبود، یک عجیب شکل داشت که گوشت هایشی ریخته بود و بسیار وحشتناک. مگه من نمیتونم بگم وحشتناک بوی میمد از منش و او همون نفرایی که معنی یک دیگه خو دلدل ولی گرفتار شده بود نفس گیر کرده بود. بعضی هایشی گفت این نبود که بگی که بیزو ده منکی نبود، لیکن یک حصه از بیزو را داشت یا بعضیش یک حصه از گرگ را داشت، یک حصه از سگ را داشت، پورا نبود که ما بگم پورا مثلا چیزا شده باشه بگی که این بیزویه یا این یگو حیوانه. خطرناک بود. ما واقعا خوف کردم از این قدر بدتر ام چهار مگه که آلی می نفرا لین لگیده، لین است صف است هر کدامشی به زور بیش فورس مگه نمور منیزو چا چون که بسیار وحشتناکه صدای ازو جیغ ازو اگر او جیغ ازو دیگه دنیا باید جیغ ازو دنیا خاک میشه. خطرناکه. ای مگه در امزی دوران توجه کن، در امزی دوران کناری از چا یک نفری بود که زنده ما خبرم که زنده فوت نکده و شکلی ازی که از او افرادهایی که منی چامو پر دارم کم ذره فرق کنه. این چهرهش انسانه، امین نفر که زنده ما میشناسم مگم یعلم زنده، لیکن ام وجود از او شخص که منی چا نموره دارو اینقدر وحشتناکه، اینقدر خطرناک جور شده انسان مگه، لیکن او را هر کس که میگرنه امونایی که دبری چا نموره چا چقدر وحشتناکه. طرفی از این شخص که توغمونه زود خود منی چا میندازه، یعنی که چا خطرناکتر
این فرد چقدر خطرناکه. انسان تو بگی زار بخور، یک نفر دیگر که میگنی ما از ترس تو زار مخورم. این نفر میگه که توغمونه، این نفرها توغمونه هی خود خصوص بود منی چا میندازن. الان که اون چا بسیار خطرناک. اون نفر ما میشناسم که فلان جای بوده، بزود مجری پرسان نه این کردش که بایی او کیه؟ میگه نه دیگه اجازت نیه، آبرویش میمونه. خب او چیکار کرده بود؟ توجه کی؟ گناه. گفتو چیکار کرده بود؟ میگه او در من یک جمع، من یک اجتماع مرا نیش زبان زد و مرا توهین کرد، مرا کنایه زد، مرا آبروی ما برد. توجه کی نزانی من آبروی ما برد که خطرناکترین منیزو چا کس نموره از خاطر از این نفر امزو وحشت چی درو منه چا موره. دیگه کو کس کنایه میزنی این تری پناه بزاد خدا. مو خیال منی عزیزانی من گناه که عادی شده، آردینری شده، طبیعی شده، باید گناه که کدی یه چیز نمیشه. نه زانی من اثرات خطرناک داره گناه در او دنیا. در این دنیا هم اگر به قول از بزرگوار اگر خدا ستار العیوب نمو بود، اگر خدا پرده پوشی نمو کرد، شاید ما شما چهره دیگه خطوق نمو کردیم، شاید ما دیگه خود اصلا گیرش نمیششتی از بوی التعفن. گناه چی آقا؟ ما او روز گفتم گناه خلاف اراده یا انتنشن گاد خدا تو رفتو. خدا یک چیز دیگه میخواه. خدا تو میخواه که انسانی کامل شونی. خدا تو میخواه که در تقربی از ما برسی. خدا میخواه که تو از ما برسی. اراده الهی ایه که انسانها و شماها انسانی کامل شونین. دی پرفکت من. هم پرفکت من ما پیش سالم سه ماه پیش درس میدادم مهدویت را یک سه شما گفتم انسانی کامل کیه؟ شما دیدین از علما شنیدین انسانی کامل. همین واقعا انسانی کامل تعریف چیه؟ انسانی کامل کیست؟ پرفکت من کیه؟ که ما مثال میزدم نه یکو بادی بیلدینگ کی مونه کلاب کی مونه. اگر ای بوره فقط دورسی بزنه و کانتست داده شونه بازم فیل منشه مگه تو باید دیده مقابله یا کستا فورارم بزنه بازم نیه. باید اون دورسی شی، باید بیک شی، باید چستای شی، باید تمام اعضا و بدن شی باید یک برابر باشه تا که اون من کانتست باید ببره. این مگه کمپلیت انسانی کامل ما میتره است زنی من. انسانی کامل ما میتره. انسانی کامل در زبان علم عرفان این مگه بسیار شیرینه. مگه خدا میخواسته بوده صفاتی از خود خورا، صفات جلالی خورا، صفات کمالیه خورا منه انسان ها مشاهده کنه. یک آینه درست کنی، یک بیری، یک داماد میخواه که امروز که خود میکاپ منه مگه من آینه توخ کنم دیگه خود که چقدر خوبصورتم. خدا میخواست که خود خورا منه انسانی کامل توخ کنه. انسان های کامل مانند اهل بیت در خلق کرد. انسانی کامل خلق کرد و ما هم باید در امزی طرف سفر کنیم. چقدر انسان بزرگه که اگر خدا میخواه که او صفات را منیز ما شما مشاهده کنه. بادشاهون که بادشاه ما شما چی کار منی؟ ما شما در کجایی؟ ما شما در کدام غفلت گرفتار هستیم؟ الله نور السماوات والارض. من نور خدا هستیم از زانی من. نور خدا چرا باید کسی گناه کنه؟ گناه زهر است. گناه زهر. دیشب در خدمت شما گفتم که گناهکارا در منی قیامت از خوبها کمک میخواه. دیشب گفتم در خدمت شما یک امشو امی گناهکارا از بدان کسی کمک میخواه. دید که اونجی خوبان چی مگه؟ دیشب گفتم گفت نه بور در دنیا کاری میکنی که امروز در این مصیبت مبتلا نمشدی. اینا مجبور میشه مورد دروازه هم فکرای خو، هم امو دوستای خو یا آقای خو مگه شما مرکو مکنید که در ازی وضعیت کسته گرفتار شدم. چی مگه؟
دو دوست غلام و آقا دمنه یک پارتی لیدر و اطرافیای شی منه یک سنتر دایرکتر شی و زیردستای شی خدا نخسته اگر دو دوست آردوی دیگه خور که است بجای دیست دیگه خور به طرف کمال ببره به طرف نابودی ببره روز قیامت اینی میشه که مایم گیری فلان دوست مگم بس بیا کمک مکو او میگه نه ایشی میگه انا كنا لكم تبعا موستو یک جای بودیم ما پیروی از تو را کدوم ما تو را فالو کدوم خب بیا امروز کسی کمک مکو ما بسیار درمانده ایم ما در راه مندوم عذابهای الهی گرفتار شدم باز بعد میگه نه که واه او بیچاره مانند از ما بیچاره میگه کاش ای کاش کد فلان نفر نمیشیشتم هی کاش کد فلان لیدر نمیشیشتم هی کاش کد فلان جمع نمورفتم که امروز ما از او کمک میخوایم او از ما بدتر درمانده مگه اگر اونجا کسی چشمایش واز میشه مگه ای کاش خبر بودم که افسار امو رسی خورا در دیستی از تو نمیدادم که امروز بدبخت شدم لولا انتم لکنا مؤمنین اگر امروز او روز اگر ما همراهی است تو نمیکردم که یک گناهکار نمیشیشتم یک کمپانی بد اختیار نمیکردم امروز لولا انتم لکنا مؤمنین ما هم مانند مؤمنین بودم من بهشت کد خدا بودم کد اهل بیت بودم عزیزانی من کمپانی های خود خیال کنیم خصوصا جوان ها دوستی بعضی دوستی ها نابود مونه برادر عزیز مو دیاد محمد آقای دیشوام دیاد محمد خدا خبری قیتا شاید او یاد مونه شهید منتظری بزرگوار ما گام گفتم دمونه که است چیزا بودی یک صلوات بخونم چارچ جیغ کرده کنم دوستی خوب کمپانی خوب مرا یکی از چیزهای در راه که ورد همین آقای شهید منتظری بود نهم کلاس میخواندید ازن خان اماد مر دو دانه کاپی داد دو دانه پنسیل داد و دو دانه ربر یک 50 روپیه مرد داد آقای شهید منتظری بزرگوار گو بیار دیمو دوستی کنی آهسته برای ذهن ما کار کرد علما ما برد که آخر روزا که بزرگوار شهید شد از شهادت خبر بود و یک چیزایی مور گفت که شهید شد لذا روز قیامت گناهکار بری گناهکار موره بابا مرا کسته تو کمک کو میگه بابا ما خطور نگفتم دستای تو نگفتم که بیا شراب بخوری دستای تو نگرفتم خدا نخواسته بیا کلب بری دستای تو نگرفتم که بیا فلان گناه را انجام بدی نه اتا شیطان هم میه بعضی سبا میگم بعضی گیر نزد شیطان هم موره تو کمکو شیطان میگه ما چیکار ما خوب میخواستم تو را غوا کنم اگر شما میگه نمو بودین این دوست اگر نمو بود ما چیکار میکردم ما سری عقل میمدم کسته شده خب یک صلوات دیگه بخونم میتر نه ازیل به
خب وقتی که این گیری از گناهکارا مورم که کمک منه که دیگه اون بیچاره در گرفتار است قارش مایه سوخته میشه دیگه گو کسا که تو مگه انت میگه برو بابا این قارش مایه امی اول نه گناهکار میگه خدا عذاب تو کیسته زیاد کنه ربنا آتیهم ضعفین من العذاب این دوست از ما که مرد در دنیا گمراه کرد عذاب یزیر دوگونه کو عذاب یزیر زیاد کو عذاب یزیر زیاد کو قرآن خدا چی میگه قرآن هم میگه لکل ضعف هر دوی شمار گناه شمار عذاب شمار دو برابر مونه چون در دنیا گرفتین که است گپ ما گوش نکردیم خلاف اراده از ما رفتیم در تاریکی مطلق خود گرفتار کردیم لذا آلی رسیدیم در از اصل گناه که مو بیس مو کدام بوده گناهی کدام مو برسیم کردیم غیبت را که علت غیبت را گفتم و امو آثار نتایج آثار غیبت را the impact of the غیبت را که اخروی بود عذاب قبر گفتم امروز میخوایم خالی تیتروایز چون وقت نمانده خالی 1 2 3 کده بگم کسانی که غیبت مونه گناه اثرات معنوی خو که او عذابها و نصیبهای دو دنیا که بدترین نصیب چیزها نصیب شی موشه اونها در جای خو در امزی دنیا که است از خود یک آثار داره اونایی که غیبت مونه زیاد یک کسانی که دو نفر که غیبت مونه سیم نفر را ای آردو درو مگه ایجاد مونه کینه را ایجاد مونه منی سوسایتی کینه ایجاد موشه دو نفر که درو مابین غیبت مونه بالاخره سیم نفر که غیبت مونه یا نفر که درو غیبت گوش مونه معنیش چیه نسبت به سیم نفر درو یک کینه ایجاد میشه بعد چی مایا مگه و ایتر بوده خو آهسته آهسته کینه ایجاد میشه و کینه که من سوسایتی کی رواج پیدا شد دشمنی ها ایجاد میشه دشمنی ها که ایجاد شد برکات معنوی از من سوسایتی ختم میشه برکات ختم میشه یک دو ایجاد حس بدبینی اعتماد راز بین مبره ترست کس بره دیگه خود اعتماد نمونه ترست نمیتونه نه در کاروبار ترست میتونه نه در کارهای خیر ترست میتونه نه در کارهای الهی کسی ترست میتونه نمیتونه چرا چون که غیبت دیگه خود یک آدم تو رسوا کرده این دو سه قرآن میگه تعاونوا علی البر و التقوا کوپریشن کنین در کارهای خیر لیکن چی میگه کینه ایجاد کینه کستمو کوپریشن را کوپریت کی منی اور از بین مبره سه چار فحشا و منکرات را منی معاشره ایجاد مونه پنج آبروی اشخاص از بین موره عزت نفس انسان ها از بین موره آخر ای که غیبت کدو یک ضد نقیض و تکراوی توحید است یعنی انسان اسی توحید دور میشه در این دنیا هم و اگر از خدا دور شد انسان از زانی من دیگه برای انسان چی ممونه چی ممونه لذا ویلیو انسان بسیار زیاد است ختم اونهایی که برای حال همی حال که نا خریدن هر کس که از خواهرها مادرها پدرها جوانها هر کس که کمک کرد ما نام خورکست اینها را بیده یا ما را بیده تک شما اگر شما روزی 7 مرتبه ما زیارت برم برای شما کستم اونجی از طرف شما زیارت بیبی معصومه سلام علیها را میخوانم هر کس که کمک کرد ای سودا را کست بیا امشو کنی هر کس که کمک کرد انشاءالله می کار خیر انجام شونه صباح شم دعای افتتاح اللهم صل علی محمد و آل محمد اللهم انا نسألك و ندعوك باسمك العظيم الاعظم العز الجل الاكرم یا الله یا الله یا الله رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک پروردگارا به حق محمد و آل محمد برادرانی که مجلس شرکت مونن جوانهایی که شرکت مونن خواهرها مادرها اونایی که زحمت میکشن ابو طالب برادران چی جوانهایی چی مسئولین چی خدایا به توفیقات از اینا اضافه بفرما حاجاتشان را برآورده خیر بفرما خدایا توفیق درک از این ماه از این شبها از این مجالس و خصوصا درک شبهای قدر را نصیب از مو بفرما پروردگار اتحاد اتفاق بین قوم بین ملت بین سنترا زیاد بفرما
परवरदिगारा बेहक़ मोहम्मद वाल मोहम्मद गुनाहाय अज़्म गुनाहानी वालिदैन ज़बिल हुकूक़ अज़मोरा बेबख्शो बियामोस जवानहाय अज़मोरा अज़ पेरोकारहाय हकीकी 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 अहल बैत अलैहिस्सलाम करार बिदे। उन्हाई की औलाद नदरन औलाद साले इनायत बिफरमा। उन्हाई की इज़्दिवाज न कदन आरसी न कदन जवानहा खुदाया बिजुद्दी इज़्ज़त बिरिश्ते इज़्दिवाज मुंसलिक बिफरमा। बिस्यार जवानहा वीज़े शिनम द खुदाया हक़ मोहम्मद वाल मोहम्मद मुश्किलात वीज़े इज़नारा आसान बिफरमा। बराए तमाम अमवात गुज़श्तगान शुहदा मरहूम ताज़ा गुज़श्ता बरादर अज़ीज़ मुबिराशी फरीक़ रहमत करार बिदे। बराए तमाम अज़ना रहिमल्लाहु मन यक़रउल फ़ातिहा मअल इख़लास वस्सलावात।